سلام سلام به همه رفیق رفقای خوبم، حال روزتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه، امیدوارم که زندگیتون هر روز رو به بهتر شدن باشه. اگرم نیست بالاخره راهش رو پیدا کنید، راهش هست ولی باید بیشتر بگردید. میرسیم به پارت 2 مصاحبه پیشرو و بهزاد بلور بنفش که پارسال منتشر شد و قسمت اولش رو دیروز گذاشتیم، قسمت دوم امروز که 21 فکر کنم 21 فروردین هستیم. بریم ببینیم در ادامه چی میگن بعضیا. نظرهایی که اومد، یه سری ها گفتن با حال، یه سری فوش دادن، اینا ما کاری نداریم، هر کی نظر خودشو داره. بیایم تمرین کنیم که بپذیریم که هر کسی میتونه اشتباه بکنه. بریم ببینیم بقیه‌اش رو چی میگه داش رضا. توی زندانی که من بودم توی تهران بزرگ، زندانی‌ها این شکلی چسبیدن به هم دیگه و عین جهنمه. من مشکل معده‌ام داشتم. تونستم یه مرخصی با توجه به اون پول و قرارم رو شکست کرد، 50 میلیون تومن. یاد چیز افتادم، متر 6.5 که تو زندانه بودن، تو اتاق تو هم میلولیدن. ماشینم فروختم، از این ور اون ور دادیم و آنن تصمیم گرفتی از مرز فرار کنی با دوست دیگه. ببین حمید، خیلی این تصمیم سخت بود، خیلی سخت. نمیخوام بگم که من این تصمیم رو گرفتم، این تصمیم منو با خودش برد. آفرین. تو مرز گذرنی زمستون هم بود نه؟ آره زمستون بود، خیلی سرد بود. ویدیو داریم؟ وانت من آره یه چند تا ویدیو داریم، یعنی هم پخش میکنیم هم عکس داریم. به تو بسیاری گروهی 40-50 نفر فرار کردیم. 72 نفر دقیقا. خیلی جالبه اون 72 تنی که 50 نفر جلوتر رفتن، این دهات اون دهات فلان اینا. بعد یه مقدار جلوتر که رفتیم و من که زاتوریه داشتم با معدم اینا اوت کرد و هی خیلی بده، خیلی بده. حمیدم منو میکشید، حمید منو میکشید، هی جون عزیزامو قسم هم میداد که پاشو به خاطر هدفت، پاشو به خاطر من پا میشدم. یعنی یه حس نیمه بیهوشی، نور افکن مینداختن رومون، گله سگ بیا، شغال بیا، نمیدونم. من نه آب برده بودیم درست سایه با خودمون، نه از لای سنگا مثلا آب بارون و برق جمع میشد. شاید بگین که وای بنده خدا چقدر سختی کشید و اینها، انتخاب کرده، میدونسته که اوضاع اینه، میدونسته این اتفاق براش میفته، با دیده باز و انتخاب رفته وسط. شاید ما هم بودیم این کار میکنیم، نمیدونم، قضاوت نمیکنیم اصلا. آب میخوریم و رسیدم به شهر مرزی و اونجا توی کمپ بودم 10 روز که توی آهنگم میگم 10 روز تو کسافت و جهنم بودیم، تو این فکر که هم همراه این کمپ برسه غیرقانونی قاچاق چی هست؟ غیرقانونی آره تو این کمپ لعنتی مریضی موش میزنه. اینو دیده بودم، 300 نفر مریض. اینو دیده بودم کسافت. حالا از بقیهش هم فیلم آخه اصلا باید رسیدی به اینجا که هستم. رسیدم به اینجا که هستم، ولی میخوام خیلی ساده واسه بیان بکنم، هفت خانه رستم رو رد کردیم و وقتی که رسیدیم اون جایی که به آرامش ختم میشد، بعد از تمام این سختی ها دوتا پرنده سفید یا کریم اومدن جلوی پای من. حمید جدید به نشانه آزادی رضا نشانه بازه، رضا نشانه بازه. چی خوندی؟ تمام این داستان رو مرور کنیم با هم. سخت ها، هر کسی سفر زندگی خودش رو داره. یه سری هستن نه خیلی اوکی هن و میرن جلو و، ولی خب باز داستانه دیگه دارن. قرار نیست که همه مشکلاشون مثل هم باشه. ما فکر نکنیم که مثلا کسی که پول داره و مثلا دختره مثلا رئیس جمهور فلان اوکی ها، اونم سختی خودشو داره. نمیدونم کی بود، یادم نیست دقیقاً دختر کدوم رئیس جمهور رو مثلا آدم بزرگ دنیا، میگفتن زندگی راضی هستی؟ میگفتن نه. گفتن چرا؟ تو دیگه همه چی داری، همه چی اوکی. گفته من نمیتونم نفس بکشم، اصلا اختیار از خودم ندارم، چون هر چی بقیه میگن و بزرگان میگن ما باید انجام بدم، چون تو دیدیم، تو چشیم. فکر نکنی هر کی که مثلا لحاظ مالی اوکیه توی کشور دیگه است همه چی اوکی ها، اصلا اینطوری نیست. هر کسی مشکلای خودشو داره. مسئله اینجاست که ما میتونیم با مشکل کنار بیاییم، میتونیم بزنیمش کنار مثل پیش رو، از این انتخابا بکنیم، حتی پر از ریسک. ریسکو میپذیریم یا نه؟ میخوایم وایسیم تو جایی که میگیم بقیه بذار درست شن دیگه؟ نه دیگه آقا، من با حرکت کنم درخت نیستم که، راه میرم دیگه، ته تهش اینه دیگه، نمیشه در میرم. واقعا اینه، اگه جات بده جاتو عوض کن به همین راحتی. منم جامو عوض کردم وقتی جام خوب نبود. اون لحظه لعنتی رو یادم نمیره، یارو پاسمو گرفت و گفت این آدم نمیشه. خنده خنده منو بردن تا دم میله، یه ون بودی تا یه جام برم با ون دیگه. نایس. را
شعار میدادن باید بمیره. یکی با هم عکس میداخت و میگفت خواننده اینه. تو یه قهرمانی کلانتری 115 چی کار میکنی؟ نام اعزام داری تهران بزرگ مهران بود و آقا رضا داریم لایو میگیریم اقرار میکنی؟ حالا همه بگین سیب دری چه کار میکنی؟ 7 کیلو پرونده رو دستم بود، دست و پام دست بم بود، هر دو پام قلبم بود. مقتام ندیفا بادی فرصا تو بقیه بیان متهمین زیاد آجی بقیه کجان وقتی فقط 3 نفر موندن از قضیه ایران. بسار جان بیخیال برو وسیقه بیار اینا بررسی میخواد خیلی تلخ سیدیان. من دارم میرم اما استادیان برو تهران بزرگ میگم بیراد جمعون دیگا که یه میلیار بیان اون وقت اراده بکن تازه بعد تحصیلات اینجا دادگاه انقلاب بفرمایید آب خونک بگو برادم پایت رو با کنم. اینا نمیتونن که من با التماس غریبم پس رسیدم ته دلش میاد و هر کلمه ای که میگه التماس پول میکرد کفم بهت مرخصی هم اطلاعات خوب میدم میخوانی شکوت بزنم انفجار نوری نست سیستمم که نگران اقتصاد سوری هست تحریج افکار دینی حمایت از درویش و شیطان پرستی پنهان ترقی کردن جاسوس شیطان پرستی تولید آثار انکار برانگیز اسیادم کسی از آثار انکار برانگیز که بکشم دجال و بشم شیر همه اون روزم آسمون یسان و به هم ریخ چطوری بگم که همه یرفان رو بفهمیم توی زندانی هایی که میگم بین ما باش فرصتی نمونده باید بکنم سیر آفاق همین پای تلفن یه ماشین منتظرمون حرکت به سمت مرز با قلب منفجرمون قلب منفجر سر عطب به منتظر پول تکتیر اندازم نور افکم میندازم به سمتمون تتخ تخ ما تو تنج سگ و زوزه میکشن همسفرامون با سر تو سنگ خونو میکشن فقط یه گفتاری از اون دور مرمون تو جاده ای که تردد شب و روز ممنوعه پر برف تشنه بودیم سوس و جونمون افتادم تو سرما بیهوش و دوش دوست گم شده بودیم تو منطقه ممنوعه پیار بودم که یکی عربده زد از سومه ده روز تو کسافت و جهنم بودیم تو این فکرم را میرفتم بغلم رو می چه خوب به هم وحث کرده. اول آهنگشو خوب ساخته، یعنی قشنگ هر اتفاقی که افتاده براش گفته. همین که واقعا بازم میگم خیلی سخته آدم از جایی که شاید مثلا فکر کنیم، یعنی من میگم یه جای امنه با اینکه جای ناامنه از لحاظ ظاهر، ولی برای خیلی امنه. یعنی وقتی من مثلا توی محله ایم که پر از معتاده، پر از دزده، ولی اونجا دنیا اومدم، برای من جای امنیه. چرا امنه؟ چون میشناسم تک تک سوراخ‌تون باش، تک تک تکنیک های مثلا ارتباط با آدم ها رو میشناسم. اگه من بخوام بیام توی جایی که مشکل نیست، اونجایی که مشکل نیست برای من ناامنه، چون من بلد نیستم اونجا چطور سر کنم. من نمیدونم وقتی که یه آدم مثلا حالا پولدار، حالا میگیم که ذره راحت‌تر درکش باشه، چه رفتاری داره، ولی میدونم یه آدم معتاد رفتارش چیه. پس اگه من توی هر وضعیتی هستم اونجا برای من امنه، حتی اگر تو زندانی و اونجا عادت کنی برات امن میشه. سخت حرکت کردم و میدونم که پیش رو چقدر برای سخت بوده، ولی الان داره کم کم یواش یواش هر چه بیشتر میگذره بهتر میشه. نتیجهشو میبینه واقعا. دمت گرم رضا. همون شدی دیگه، راه برگشت نیست دیگه. خب آهنگم شنیدی؟ با رضا هستی، رضا پیشرو از خوانندگان رپ شاعران ضرب‌آهنگی از ایران. از ایران اومده بیرون. آهنگایی هم اینجا داره اجرا میکنه که سنگین‌تره، سنگین‌تره. انگار مثلا واقعا اون قاری که گفتی و قاری که کشف کردم و یه جبرئیلی بوده که بگه اقرا. اینو حس کردم. البته رو دستت کتاب خودت داری. کتابتون هم بخونید. دنیای شخصی برای خودش داره که باحال. made in rap ساخت رپ رسمی اینم خورشید made in rap خالکوبی رو دستمون مثل سیسم رئیسم به گناخاتون بگو بیسم اینم که مثلا بزبون نفهمی داره چی میگه. همین خندید چون رضا خندیدم چه خندی باز خوش اتهام. تاج ملکه بریتانیا هم هست این شکلی، king of kings یعنی شاه شاهان. البته اعداد زیاد داره، 17 عدد پادشاهیه. از کجا آوردی؟ برای من اینجوری معنی 23 و 23 ساعت 11 و 11 05 55 22 همش اعدادی که با هم قرینن و آره تو اون ساعت ها کار دارم، بیدار میشم میرم میام میبرنم میام. تو جالبه که اهل رپ فارسی هست و هیچی کلمه فارسی هم رو دست نیست. آره پیش میاد. آره این خدای رعد مال یونان فوزولی ها، این بهزاد ها فوزولی ها از هندوستان که کره زمین شانس اینجایی یه خالکومی نداره. این شکلیه که
میداد توی زندگی من، توی یکی از آهنگ ها من باز باش در موردش صحبت میکنم، خیلی نقش مثبت و میدونی انگار من رو از فولاد کرده باشه. نوع تفکر بودا، نوع تفکر وجود بودا، انسان دوستانش، طبیعت دوستانش و شاهزاده بود که در اوج نعمت و ناز نعمت یه همه چی رو ترک میکنه. داستانش رو میدونیم، داستان بودا رو. بودا توی خانواده بوده که بزنم باید میگم شاید براتون باحال باشه که شاید بگی نعمت اینا باشه حله، توی خانواده بوده که اینو بچه رو استرلیزه کردن، پاستوریزش کردن، یعنی اصلا هیچ چیز بدی در این جهان تو ذهنش ورود نکرده، یعنی اصلا نمیدونسته مرگ چیه، دعوا چیه، فقر چیه، هیچ چی نمیدونسته، همه چیز مثبت بود. بعد بزرگ میشه و یه روز نمیدونم چی میشه از اون قصر میاد بیرون، بعد میبینه یه گوز یه چیزی افتاد زمین مرده. بعد نمیدونستم مرگ چی هستم، یه کسی هم اگه از فامیلاشون میمرده نمیگفتم مرده. بعد از یکی میپرسه این چیه، مثلا میگه خب مرده دیگه، میگه یعنی چی مرگ، بعد براش توضیح میدم، بعد دیوانه میشه. دیوانه میشه یعنی مثلا براش شاک برانگیزه، میره تو دل طبیعت و همونجا اصلا دیگه میشه بودا. انقدر فکر میکنه که چیه داستان، که دنیا بزرگتر از این چیزیه که براش توصیف کردن، دیگه میشه بودا. و ما هم همینیم، ما هم توی دنیایی هستیم که حالا با خوبی ها و بدیاش برام عادی شده. وقتی از این دنیا میای بیرون اون موقع است که میتونید رشد کنی بشی بودا، مگر یه آدم معمولی بودی. خنده این کره زمین در اصل منم، زندگی منه. آها. که تحت تاثیر بودا، زئوس و حالا بقیه که الان اینجاست قرار گرفته. باور کن غیر از این نیست، خالکوبی خیلی تاثیر میذاره رو مسیر سرنوشت. هر خارکوبی رو نباید بکنید، اینو اینجا واقعا دوست دارم اینجاشه که بگم. اینا که سلطان جنگل هست شیر، بله این خیلی قدیمیه، من خیلی دوست دارم که میگم روی دستام یه شیر دارم که هنو قدرت میده به این باور، فرصت میده به این لاغر. آره کدوم آنگیت؟ دیوونه. فرصت میده به این لاغر. خب پس این داستانای زندگی میشه گفت سیر و سلوک فکری تو رو بدنت هست. بله. ولی متولد کجا هستی؟ چی بودی؟ کجا شدی؟ چوره کباب یا پیتزا؟ جالبه ها، ما مثلا خود پیشرو رو دوست داریم، آهنگاشو، ولی از شخصیتش، از حرفایی که میگه خیلی سر در نمیاریم، خیلی دنبالش نمیکنیم. ما نمیدونم چرا مثلا اینه، وقتی یه چیز بد توی یکی میبینیم که دوستش نداریم، بینیم کلی فوشش میدیم ها، ولی وقتی یه چیز خوب میبینیم که به ما کمک میکنه، نمیدونم چرا استفاده نمیکنیم ازش، مخصوصا حالا رپرها و آرتیستایی که میشناسیمشون. یکم از تفکرات پیشا هم استفاده کنیم به غیر از آهنگا و تکلاش و دیساش، دیگه چیزای دیگه هم داره اضافه کنم. جفتش اگه معدم درد نکنه جفتش، ولی من معمولا آشپزی میکنم خودم آشپزی میکنم. آره. و تو از کجا اومدی به کجا رسیدی؟ من توی نظام آباد متولد شدم، ولی جای متغیری بودم، مخصوصا از نوجوانی، چون در 11 سالگی زدم خونه بیرون و تو کارگاه کار کردم. جدی؟ آره کارگاه کار کردم. به طبقه متوسط خوبی بودی شما، چه این کار کردی؟ به خاطر اینکه پدرم درگیر شدید شد با مسائل مختلف زندگیش، ما دیگه، یعنی من شخصا راهمو جدا کردم، کلا افتادم توی کارهای فنی و چیکار میکردی؟ قالب سازی، تراشکاری، سومه ماتریس، نمیدونم کجا زندگی میکردی؟ کرایه خونه در میآوردی؟ همونجا تو کارگاه میخوابیدم بعضی وقتا هم که مثلا خونه دوستا میخوابیدم. مثلا 5-6 نفر بودیم که هممون میرفتیم کار میکردیم، حقوقامونو میذاشیم رو هم، مثلا بیایم یه کامپیوتر بخریم، بیایم یه میکروفون بخریم. آره واسه این موقع گروه بودن، بند بودن و اینا. در ضمن چند تا آلبومای مختلف هم تو بیرون داریم. جهنم واقعیت بود، جهنم ساکت بود، آغاز اینجاست بود، دوران طلایی، و ریل. ها و ریل که قبل از اومدنم دیگه آخرین آلبومت دیگه. الان 31 سالت و با ما هستی و اومدی وارد یک زندگی جدیدی بشی در صفر جدیدت. بله. صفر. آره 32 سالشه. یکم بزرگتر باشه بیشتر. 32 سال. خیلی هم زیاد نیست. ناقوسا به صدا در میان. البته منم 12 بهمن متولد شدم. روز عجیبی بوده. چه باحال. رضا پیشرو با ما میخونه آهنگ آخر را. سپاس. خیلی متشکرم. درود به تو. نصف کارو که آهنگ خون فقط. این آهنگم که شنیدیم دیگه بذاریم جلو دیگه. می تصویر سازی های پیشرو میبینید. بینم بود پایان برنامه ما با رضا پیشرو در این شهری که هست اون بر مرزها. پرمو شدیم تور حمید همراهش تا برنامه بعدی جدیگی دنیا. چند سال دیگه با رضا پیشرو جدیگی دنیا ایشتر رو آسمونه اون بارا ها. کاری از بهزاد بلور و آقای
محبوبیان. داستان زندگی اشخاص واسه ما میتونه نجاتگرمون باشه، ولی اگه بلد باشیم از اون داستانه درس بگیریم. یعنی خیلی از داستانا رو ما میخونیم بعد میبینیم مثلا طرف سختی کشیده بعد بختی کشیده بعد مثلا کم کم بهتر شده اوضاع، فکر میکنیم چون سختی کشیده اوضاع بهتر شده. نمیدونیم که سختی کشیدن ها به این دلیل بود که بلد نبوده زندگی کنه و از یه جایی فهمیده چطور زندگی کنه و زندگی بهتر شد. حالا بهتر مسلما داستان پاستان هم داشته دیگه. پس فکر نکنید که برای بهتر شدن زندگی با سختی بکشی، نه، باید درس بگیری. حالا بعضی وقتا درس رو از سختی میگیری، بعضی وقتا از کتاب و آدمای دیگه و فکر خودت و دنیای اطرافت میگیری. امیدوارم که این ریاکشنی که رفتیم روی این مصاحبه شما رو به فکر فرو برده باشه. گفتم من هدفم تو این پیج اصل داستان اینه، شوخی کنیم، بگیم، بخندیم، حال کنیم، دو تا نکته بهتون بگم فکرتون یه ذره جابجا بشه. اون کسانی که میان بعضی وقتا کامنت میذارین و از حرفای من ناراحت میشین که برو چرت و پرت نگو، پیشرفت نخواهید کرد. اگر میخواهید بچسبید به اون باورایی که از قبل داشتید، به اون افکاری که قبلا داشتید، اوضاع همینه. اگر میخواهید عوض بشه، هر تد تا که شده باید به حرفای اشتباه من که مخالف حرف شماست گوش کنین. اگر حرفم اشتباه باشه تازه گوش کنین به حرف من تا جایی که میتونید، فوقش دو روز بعد میفهمید اشتباه بود، دنبال جواب بهتری میره. تموم شد رفت. دمتون گرم که ویدیو رو دیدین، نمیدونم چند دقیقه حرف زدیم. میریم برای روزهای بعد و ریاکشن‌های بعدی. خدافظ.